ما سوالمون چی هست تو اسکیت بورد؟ یکی این که الان من میتونم برای اینکه حالا دانشگاه سکشن یک بشه هم همزمان برای ویزا اقدام کنم، همین که بیام و مثلا از یه دانشگاهی که به صورت غیر حضوری مثلا پیام نور بیام توی مدت 2 سال که میخوام حالا ویزا بیاد، بیام تحصیل من بکنم که دانشگاه مثلا وقتی فوق لیسانس میگیرم معادلش بشه لیسانس و به جای کاردانی با لیسانس اقدام کنم و که مثلا هم امتیازم بیشتر بشه هم بتونم حالا برای کار یا مثلا شرایط مساعدتری داشته باشم. این امکان هست یا نه؟ این نفعش به ضررش ارزش نداره و اصلا بخوام خودم معطل بکنم 2 سال که بیام دوباره سمت فوق لیسانس و خودم معطل بکنم؟ ببین شما اگه بیاین یه رشته بخونی که به قول معروف یه فوق لیسانسی بخونی توی دانشگاه پیام نور یا هر دانشگاه دیگه ای، تنها مزیتی که داره اینه که 5 امتیاز به شما زیاد میکنه، فقط و فقط همین، یعنی رفتی به رشته نداره. هر رشته هم بخونی میشه، اصلا نیازی نیست حتی رشتهش مرتبط هم باشه، نه کمکی به اسسمنت میکنه، نه کمکی به انتخاب رشته هم میکنه، هیچ کمکی به هیچی نمیکنه، فقط 5 امتیاز به مون زیاد میکنه، فقط همین. پس هیچ سودی نداره که حالا موقعیت هم بهتر بشه برای پیدا کردن کار بعدن توی مثلا استرالیا؟ نه نه اصلا. یکی این که من خانومم خودش معلمه، داره تدریس میکنه، معلم ابتداییه. تکلیف خانومم چی میشه؟ میخوام که ایشون هم متضرر نشن و بتونن حالا تدریسشون رو داشته باشن توی استرالیا. از اینجا باید اقدام کنیم براش؟ اونجا که رفتیم اقدام کنیم؟ خب اینجا آخه معلم استرالیا با معلم ایران رفتی به هم ندارن که. یه نفر که تو استرالیا تو ایران معلمه که نمیتونه الزاما به تو استرالیا معلم بشه، شاید نتونه معلم بشه. این دیگه بستگی داره که اون توانایی اون رشته رو داره، زبان فول میخواد، یه سری دوره و الزامات اینجا رو باید بگذرونه. یعنی یه چیزی که شما میگی، ببین استرالیا تمام دنیا براش دارن رقابت میکنن، شما میگین که من میخوام مهاجرت کنم، آب از آب تکون نخوره، خانمم دقیقا اون شغل رو تو استرالیا بگیره، منم مثلا نمیخوام. زیاد نمیتونی مهاجرت، باید هر شانسی میخوری رو هوا بزنی. شما نمیتونی یه دونه سناریو طراحی کنی که همه ی ایدئال های زندگیتون توش بذارین بعد بگین اگه این شد مهاجرت کنیم، اونجوری مطمئن نمیشه. معلمی در اینجا 1001 قصه داره، معلم مدرسه شدن تو استرالیا کار راحتی نیست، کار سختیه، خیلی تخصصیه. نمیخوام بگم نمیشه، ولی اینجا پرایمری اسکول تیچر، سکندری اسکول تیچر، بزنین الزاماتش رو نگاه کن، باید قشنگ بلد باشه میخواد چیکار کنه تو استرالیا. اینجا بر اساس شایستگی، همینجور شانسی نیست که بیاد معلم بشه، باید شایستگیشو به دست بیاره. منظورم اینه که از طریق خودم که اسسمنت میگیرم، اسسمنت مثبت برای بحث حالا کار خودم، ایشون هم میتونن اسسمنت مثبت بگیرن و بعد برن دنبال کار اونجا برای بحث هم معلم. کار اصلا اسسمنت نمیخواد، کار پیدا کردن تو استرالیا اصلا نیاز به اسسمنت گرفته. ما اسسمنت رو برای مهاجرت میگیریم، برای اینکه بتونیم ویزا بگیریم. شما اگه الان توی استرالیا بودین دنبال کار بودین که نمیگفتین برو اسس بگیر بعد برو کار پیدا کن. الان شما از 0 تا 10 چقدر آماده این برای تصمیم گیری؟ تصمیم گیری که تصمیم رو گرفتیم، ایشون دارن آماده میشن برای آیلتس، منم همینطور. آخه مگه از ایشون ما آیلتس خواستیم که دارن آماده میشن؟ من همین بحثم اینه، شما آیلتس 6 توی سایت زده بودی که آیلتس 6 داشته باشن و اسسمنتشون هم مثبت بشه 10 امتیاز دارن. مثلا با سایت که نمیتونیم بیاین جلو، نمیگم سایت اشتباه ها، ولی بذار حرف آخر رو اول بزنم که به درتون بخوره. ببین الان شما باید تصمیمتون رو بگیرین، چون تحصیلی رو قاطعانه میگی من نمیخوام، خب میمونه اسکیل ورکر. اسکیل ورکر هم مشخصی انتخاب کد رشته است که باید انجام بشه، بر اساس اون کد رشته بریم اسسمنت بگیر، اسسمنتتون هم زبان نمیخواد. خب این تصمیم امروزمونه که هیچ کاری هم با استرالیا نداریم، که شما در استرالیا میخواین چیکار کنید. ما فعلا با ویزا کار داریم، اون دیگه میشه مراحل بعدی، در استرالیا کار پیدا کردن و چه کاری و اینا، همه چیز بعدنه، اونا اصلا هیچ ارتباطی به موضوع امروز ما نداره، به ویزا و اینا و اینکه شما چه جوری ویزا بگیرین، اونا همه مستقل هستن دیگه.
امروز شما باید روی این تصمیم بگیرید که خانومتون رو درگیر ماجرا الان نکنید تا روزی که ما بگیم بهش چیکار کنه. فعلا حالا زبان بخونه، ضرر نداره زبان. شما الان باید تصمیم بگیرید که آیا وارد پروسه اسکیل اسسمنت بشم یا نشم. این مهمترین تصمیم شماست. اینو باید الان تصمیم گیری کنید. اگر جواب مثبته، بسم الله، اسکیل اسسمنت. اگه جواب منفیه، سوال اینه که خب بعد چیکار کنیم به جز این؟ کار دیگه ای نمیتونیم بکنیم. اینجوری باید بیاین جلو تصمیم گیری کنیم. حالا این جلسه تموم میشه، صحبت شما با من تموم میشه. چه چیزی در ذهن شما نیمه کاره میمونه که اگه نیمه کاره نبود تصمیم میگرفتین؟ خانم هم یکم استرس داره، میگه که مثلا به قول خودش میگه من میرم اونجا مثلا باید یه کاری که به من مربوط نیست برام انجام بدم. نه آخه الان اصلا مگه شما میایین اینجا میگم مدل گیر من همینجاست. شما الان باید برای ویزاتون تصمیم بگیرید، نه برای مهاجرت. حالا ویزا رو بگیرین، روزی که ویزا دستتون اومد به تن کشور دنیاست، بعد تصمیم بگیرین میخواین بیاین، میخواین نیاین، میخواین موقت بیاین یا اصلا بیاین یه بار ببینین بعد برگردین. اونجا دیگه هزار تا تصمیم میتونین بگیرین اون روز. الان شما هنوز شانس مهاجرتیتون هم خیلی بالا نیست، پتانسیل اقدام دارین. دارین فکر می‌کنین که به این که اگه من اومدم اونجا چیکار کنم، یا مثلا من اومدم اونجا خانمم نگرانه. خیلی چیز عجیب و غریبیه چیزی که داری میگی. اگه از استرالیا به ایران مهاجرت می‌کردیم این فکر درست. دغدغتون رو ویزاتون چیه؟ من اون تیکشو که میگی خانمم اونور مثلا دغدغه داره، بخاطر اینکه شما به مهاجرت فکر می‌کنین، به ویزا فکر نمی‌کنین. به ویزا فکر کنین.